ببخش. هلو مراقب باش نوشیدنی. دست نه تو بکن پیاده میشم. نوشیدنی مرسی. نیومده نوشیدنی. سورپرایز من برای تو. واقعا ممنونم ازت. خیلی وقتی جلوی کم بیا عقب‌تر تو قاب باشی. سلام نمی‌کنی؟ عادت ندارم تو قاب باشم. سلام نمی‌کنی؟ سلام و درود. علی عبدی. علی عبدی. چرا بارتندری رو انتخاب کردی به عنوان حرفت؟ یادم بشم کی به تو گفت بری سراغ بارتندری؟ شیکر رو داد دست من. اگه به چیز دیگه ای میدادن چی میشدی؟ من خدای علی علاقت به سمت بارتندری چجوریه؟ بر من تا حالا اصلا تعریف نکردی. این کرونا بود. خب تو خونه بیکار بودم. شوخی نکن. به خدا جدی؟ آره مدرسه میرفتم. خب اتفاقی افتاد ورزش رو گذاشتم کنار. مگه کشتی کار میکردی یا بوکس؟ فوتبال بازی می‌کردم. کشتی بازی. کشتی کار میکردی یا بوکس؟ خب بعد دیگه گفتم برم سر کار دیگه. پول تو جیبه بابا زیاد حال نمیداد. رفتی کافه؟ رفتم کافه ظرف شستم. من واقعا 2 ماه رایگان خدماتی بودم که کار کردم. خب توی زاهدان؟ آره الان هیچ کس 2 ماه رایگان کار نمیکنه، چه برسه اینکه بخواد نیم خدماتی 2 ماه. بله. آره دیگه. بعدش موقع قرار باریستایی یاد بگیرم. میشه دست برسه بدم. آره. چند سالت بود؟ 17. چجوری اومدی تهران؟ آها یعنی توضیحات داره؟ آره دیگه رفتیم دوره چجوری آشنا شدی؟ سید دیدیم. سیدو تو زاهدان دیدی یا تهران؟ سید تو اینستا دیدیم. خب آره فالو کردم دیگه. بعد ویدیو میذاشتی از خودت که فالوت کرد؟ کم ولی داشتم و کلی هم حمایت میکرد. فلی رو چه اپ شروع کردی؟ فلی رو از زاهدان. کی بهت یاد داد؟ خودم. شوخی میکنی؟ ویدیو میدیدم اوایلش. خب بعد دیگه رفتم یه دوره و سید دیدم نزدیک دیگه اونجا بیشتر با سید کانکت شده بودم. کی توی زاهدان فلر زد برای اولین بار که تو دیدیش؟ هیچ کس. با فلر چجوری آشنا شدی؟ من که بچه ها گفت استایلت خیلی باحاله. حتی موقع ورزشکار بودم بدنم ورزشی کرد. آینی؟ آره. الان شکم در آوردی؟ آره. سیکس پک داشت. الکی دیگه‌ش هست. خدایی. بعد کمربند تو چرا نبستی از اون موقع؟ من نمیدونم واقعا. دوستان عزیز من عذرخواهی میکنم. بعد کلی دیگه عرضم به حضورت که آره همینجوری بچه‌ها گفتن که استایلت میخوره. آها. بعد ویدیو دیدیم تو یوتیوب. به سید کمکم کرد. اینستا واتساپ زیاد راهنمایی بر اشکال بگیر و تا اینکه خوردیم به بحثای امینی. بله. و کار نمی‌کردم اون موقع تو کافه اومده بودم بیرون. خب 20 روزی گذشته بود ازش. خب که رساله زنگ زد گفت مشغولی اونا بیا تهران. یعنی تو موقع زاهدان بودی؟ آره زاهدان. آخه خب دیگه من زندگی خودم فراموش کردم. خب یادم رفت من این دورا چی کار می‌کردم. خب بعد اومدیم تهران با کلی دنگ بخریم. بابام نمیذاشت. چند سالت بود؟ موقع فکر کنم 19 میشد. 20 سال میشد. آره. سید باش تلفن گفتم چقدر حقوق میدم. گفت بابا میخوای کار یاد بگیری دیگه بلند شد بره. یعنی اصلا اول سید همین اخلاقش خیلی دیگه اومدم و نمیدونستم که اون رستورانی که اسمش رو میخوام بیارم هست که با هم دیگه اونجا شدیم. خوب دیگه اومدیم و کار کردیم. مشغولیم فعلا. خیلی خوشحالم که پیدات کردم. عزیزم جدی میگم. همه میگم. خب منم یکیشونم. منم یکی از منم یکی از اون. تو هم خیلی خوشحالی که من سر راهت قرار گرفتم. میدونم
عروسیه بگو عروسیه. چه خانم با کلاسی بود با توجه به چقدر دوست داشتم در سنین بالاتر این شکلی باشن. واقعا نمیتونه این شکلی باشه. نه مطمئنی؟ آره. آب نمون نمیدی بخورم؟ شما چه خبر؟ آیستیما؟ چون سیدرین صبح میرم تنیس و صبح نه من تنیس نبودم. من صبح رفتم کلی ورزش کردم دویدم. حالا اینجا نیستیم که راجع به نه یه دهنی بشه بعدت میاد تبخال میزنی؟ اشکال نداره. تبخال تو مشکل نداره. نه من دهنی مشکل چی؟ الان نه خوشمزه است. نه تو عوض کن ببین چه جیگریه. نمیخوام. چرا لوس میکنی خودتو؟ عوض کن بخور. عوض کن بنوش. آفرین. عوض کن بخور. عوض کن بنوش. باید بگیم بنوش. آره واقعا ما از این فعل بنوش استفاده نمی کنیم. واقعا فارسی رو پاس بدارید. ببخشید. آقا رو داشتید. آخه باید چاله رو رد کنم علی جان. نمیتونم برم تو چاله ها که یه لبخند بزد. خوش نبود. خب بخاطر اینکه دست تکون دادم بهش ازش عذرخواهی کردم. یعنی من میدونم اومدم سمت تو. یه چیز بگم. یه اخلاقی که علی داره و من خیلی خوشم میاد اینی که با توجه به سنش توی کارش به شدت جدیه. یعنی اصلا باباشم باشن خیلی جدی و مثلا برخورد میکنن یه اصولی نباشه و اینا. و تو یه بار من و تو یه بار دعوا کردیم سر این قضیه. یادم نمیاد. بگم؟ ولی با خیلی دعوا کردم. بگم؟ دعوا که نکردم بحث کردم. همون بحث بعد بعد لسوردر نبود. سفارش هم گرفته بودم. شما لسوردر داده بودین ولی اینا کیکشون رو دیر اومدن بخورن. یه چای بود دیگه. مگه شیک میخواستی بزنی؟ چای باید دم بکشیم. ما ایرانی چای رو شروع شد. مال 3 سال پیش. چای رو باید دم‌آوری کنیم. دم بکشه یه 10 دقیقه مثلا اون چای باید ببین فیشو اینجوری کرد. 5 دقیقه بمونه. نمیدم آقا نمیدم. گفتم یعنی نکنید این کاراتونو. حالا خدا رو شکر دیگه حالا 15 نفر آدم با کیکی که قاچ کردیم یه 15 تا چای بعد میداد. کلا هم فکر کنم شد 3 تا قوری. نمیدم بعد لسوردره فلانه یاد بگیریم. بده بابا ببینیم بابا. تجربه کسب کنی. اخلاق حرفه‌ای داشته باشی تو هر کاری. خوانندگی، بازیگری، بارتندری، کار کافه، رستوران. یه چیز خیلی باحالی خونده. میگفت اومد بخواد بره خودشو معرفی کنه شغلشو چی میگه؟ نه وایسا بطری میندازه والا. نه کامنت میگه آقا دومات چه کار است؟ میگه چی تو مراسم بطری بالا پایین. ولی من همچین دیدی ندارم نسبت به این. وایسا تو همین سن با بطری بالا انداختن درآمدم اصلا بیشتر. اوله نه واقعا راست میگه. واقعا این صنعت این حرفه شناخته شده الان. نه واقعا وایسا شناخته نشده. درست حسابی شناخته نشده. چجوری به شناختش عزیزم؟ چیاش کمه؟ کار ما با فلارد داره اشتباه گرفته میشه واقعا. یعنی جایی داریم میریم برای اجرا یا هر چیز دیگه این بارتندری میگه آتیش بازی میکنی. خب ما در وهله اول داریم نوشیدنی سرو میکنیم. خیلی برام مهم‌تره. کاری هم که داریم میکنیم دوست داریم که تو حرفه‌ای ترین حالت ممکن باشه. حالا فرقی نمیکنه کجا باشه ولی خب زیاد اونقدر نشناختنش یا دارن اشتباه میشناسوننش متاسفانه. ولی باز خوبه. حالا هنو فرق بین باریستا و بارتندر یه سری هم نمیدونم. میشه من بگم؟ باریستا مثلا من بگم چه باریستای خوبیه. باریستا چیه؟ من بگم؟ باریستا حرمت داره. نمیذاره من بگم. اخلاق آبانی آبان ماهی خودشیفته. آبان ماهی اصیل. خب باریستا اونیه که بار گرم کار میکنه. بارتندر اونیه که بار سرد کار میکنه. حالا نوشیدنی های گرم مثل قهوه، مثل مثلا ها چاکلت، چای دمنوش، نوشیدنی های گرم تخصص باریستا. ولی نوشیدنی های مثل ماکتل، کاکتل که ما نداریم. بعد خود این توش آشغاله. مثلا اینم کار باریستاه یا بارتندر؟ قهوه ریخته رو یخ دیگه.
انجام بده دیگه. آقا این توش قهوه چیه؟ آشغاله. وایسا. بریم پس بدیم. آقا من میگم لمیز سایدینی خرید نکنی. وایسا. به خدا توش یه چیزی دیدم. علی توهم زدی علی. باز من یه چیزی برای تو خریدم میخوای بگی نه این بده. نه من اصلا تا حالا دیدی من از جای انتقاد کنم واقعا خوب. آره دیگه اینا برای چیه؟ خوب دیدم الان. بخور بگو مرسی آینوش که سورپرایزم کردی تا آخره. آیس امریکن. تا آخر ویدیو من اینو تموم میکنم دیگه. این آشغال من پیدا نکردم. دقت کردین هر کی ببین هر کی تو اون حرفه است اون یخه که آب نشده هنوز. بعد ببین اون کسی که تو اون حرفه است خیلی بهش بیشتر اهمیت میده. من اینو خیلی قبول دارم. یعنی این آدم الان میره زیر بم نوشیدنی رو در میاره، اصلا نگاهش، دیدش، دنیاش این شکلیه نسبت به اینجور مسائل. ما باشیم میخوریم مینوشیم میره. تلاشتو کردی ریلشو باید میدم پایین. تو زن داری نمیدی نامزد داری؟ پس چی داری؟ من هیچی. شما مسلما برای اینکه بخوای به یه موفقیتی برسی ترجیحاً باید تنهایی این کارو کنی. یعنی دوست صمیمی، رفیق، گرگ تنها، مادر، پدر، دایی، عمو، خاله، زندایی فلان اینا همه رو بذار کنار. این دیدگاه یه جوونه. خب چند ساله است؟ 22 سالمه دیگه. چند سال کلا 4 سال فاصله سنی داریم با هم. نه 2 سال. خب منو کردی 26 ساله الان. یه جوری میگه. والا بابا اصلا من دوست دارم بدونم. چی؟ یعنی چیز اصلا گفتن نداره. نه نداره ولی جالبه گاهی وقتا بدونن کسی که این داره این حرفای 40 ساله رو میزنه چند سالشه. حتی خوبه یار خوبه. ما 2 تا یار خوب داریم. آخ جون. آره واقعا. چقدر خوب. تو چی؟ یار خوب تو چی؟ ایول. واقعا. خب عاطفی چی؟ عاطفی خیر. زندگی عاطفی یه بارتندر چه شکلیه؟ چه تا پرت. مؤدبانه‌شو گفتم. اوه. سبزه بس چی وایستادم میدازه. آره واقعا. فکرم درگیر شد. یار خوب بستگی داره دیگه. تو یه نفر بهت حال میده. حال میده یعنی چی؟ باید بهش حال بدی. حال بدی یعنی چی؟ یعنی یه نفر داره حالتو خوب میکنه تو هم باید حالشو خوب کنی. مرسی. خب یار خوب تو کارم دیگه همه میدونن دیگه. نعمته. دیگه. آره واقعا. سید که اصلا سید و علیرضا رحمتی. به خیلی لحاظ رفتاری و کاری و بیزنسی و حتی این وقتا زیاد بیشتر از اون چیزی که باید بذارن برام میذارن. این واقعا نعمته چون تو ایران زود میای بالا زودم فید میشه. فکر میکنی صنعت بارتندری چجوری میتونه بیشتر شناخته بشه و آیا لازمه که کل مردم با این صنعت آشنا بشن و بهش توجه کنن؟ در جایگاهی نیستم که راجع به این نظر بدم ولی آره خیلی لازمه که مردم بیشتر با این صنعت آشنا بشن. به چه دلیل؟ چون کار خیلی تخصصیه واقعا. هم پیچیده است هم تخصصی، مخصوصا تو ایران که با الکل کار نمی‌کنی یه مقدار کار ما تو طعم‌سازی خیلی سخت‌تر میشه. توی کافه رستوران خیلی سخت‌تر میشه. و اکثرا توی کافه رستوران‌ها بارتندر باریستا نداری تو ایران. بچه‌ها همه کار میکنن. گرم میزنن، بارا سرد میزنن، همه کار میکنن. از این نگاه سطحی مثلا نگاهی که خیلی سطحی دارم به چه سودی داره برای جامعه؟ خیلی سود داره دیگه. تو چی مثلا؟ مثال برات بزنم. حرفمو قطع نکنی. داشتم حرف می‌زدم حرفم تموم شد. برنامه‌ریزی نشده است. تفاوت این که یا میوه بذارن جلو یا اینکه یه ماکتیل بذارن جلو ترکیب چند تا طعم چند تا مزه و آروما باشه و یه طعم جدید بخوای دریافت کنی. خب خیلی کار تخصصی تریه که تا اینکه بخوای مثلا بری از یا میفروشی آب سیب بگیری بخوری. و خب نیازمند اینه که بچه‌ها همه دارن تلاش میکنن دارن تحقیق میکنن راجبش و یه ذره کار ما داره سطحی میره
کار کنم برم کافه کار کنم. من خودم اول برای شروعش هم شکلی بودم. تعریف کردی برام. آره چیکار کنم؟ از خونه قرار کردم برم کار کنم. ولی هرچی آدم‌ها متخصص‌تر تو کافه رستوران باشن معمولا سرویس دهی بهتر میشه. و تخصص با چی به دست میاد؟ با تمرین، تکرار، کلاس رفتن یه بخشی از تخصص هست. یعنی شما با دوره آموزشی یا کلاس رفتن فقط یه سری دیتا بهتون اضافه میشه. بقیه یعنی پیشرفت برای بعد اون دوره یا بعد اون کلاس میتونن رقم بخورن. کلاس بازیگری سابر اول رو برید بازیگر نمیشه، باید تمرین کنید، تکرار کنید. الان تیکی به منه نه میخواستم مثالامو میخوام یه جوری بزنم که متوجه بشی. چرا به من داری میزنی؟ من مسالمت آمیز دارم با صحبت میکنم. نه دارم میگم یه جوری میخوام بگم با من چی کار داری؟ با تو هیچ کاری ندارم. نه یه جوری میخوام بگم که ولی داری به من میزنی. نه آقا هر کی داره میخواد بازیگر بشه باید تمرین کنه. حالا اینم چیز چرا بازیگری داری مثلا؟ حالا خواننده اصلا هر چی. دوباره کلاس شجریان شرکت کن، خواننده نمیشی که. سخت شده زندگی ها سخت شده بچه ها نرید تو رابطه یه جوری هندلش کنید تنهاییاتون رو. کارهایی که خودتون دوست دارین انجام بدین، تمرین ورزش کنین، مشروب نخورین زیاد. خب داشتم رانندگی میکردم زیاد مغزم چیز نبود بابت این اون بحثی که گفتی که صنعت بارتندری کم توجهیه نسبت بهش. هم کم توجهیه هم خیلی سطحی نگریه. یعنی من داشتم شروع میکردم فلیرو، بابا میگفت حالا این بطری رو نچرخونی مثلا آب میوه خورده نمیشه. خب این از خانواده است دیگه. خب تو مردم عادی هم همین شکلیه دیگه. خب این قهوه رو تو خونه هم میخوریم دیگه. ولی بعضیاش مثلا این قهوه رو تو خونه میشه خورد واقعا. قهوه کله‌میز گرفته. باشه خیلی. حالا مشکلش با چیزشه برندشه. نه به خدا مشکلی با برندش ندارم. شعبه کیشش خیلی خوبه واقعا. خب اونجا کیشه؟ واقعا شعبه کیشش خوبه. اینجا تهرانه. دستمزد پایینه. آره واقعا به بچه‌ها خیلی کم میرسن. یعنی آمار اینو داری که اون بر چنده؟ نه ولی قبلا داشتم خوب بود. 3 سال پیش فکر کنم 50 60 میلیون بود به پول ایران. ماهی 50 60 میلیون. ولی الان چنده؟ الان نمیدونم. برای یه بارتندر نرمال نمیدونم. تو نمیخوای حقوق خودتو بگی؟ برای حقوق خودم اینجا کلا ماهی 15 تومن در میارم. الکی نگو. چرت و پرت نگو. باور. علی من میدونم. خیلی بد داره بهمون میگذره. چرا؟ چجوری خوب میشه؟ نه ما بارتندر رو واقعا فقط خودمون داریم با هم دیگه حال میدیم، با هم دیگه داریم انرژی میدیم. قبول دارم. مثلا یه فرد عادی نمیاد بگه آقا دمت گرم فلان کار انجام دادی، دمت گرم فلان حسو گرفتی. چون همه چی شده مجازی دیگه. بله. چی بهترش میکنه؟ پول. سرمایه گذار؟ اسپانسر؟ نه. خب یه فرد مثلا از یه شهرستان میاد تهران کار کنه. اون کسی که از شهرستان میاد دوست داره اول پیشرفت کنه، نه اینکه حالا بیشتر پول در بیاره. خب به مرور داره پیشرفت هم میکنه داخل یه رستوران، داخل هر چیز. بعد خب یه نیازایی داره دیگه. هر انسان نیاز داره. نیاز مالی، عاطفی، نیازهای دیگه. بیشتر اون نیاز صحبت کنم. بیشتر اون نیاز مالی است که بچه‌ها رو خیلی ارضا میکنه. احسن. خب من خودم مثلا SMS واریزی میاد تا یه ماه شادم. یه چیزی بگم ببین این بحث اقتصادی، بحث مالی تو داری تو فاز بارتندری میگی. من آدمای دیگه هم که اومدن اینجا نشستن براشون مهمه. آره. تو هر حرفه‌ای مهمه. و حالا باز به نسبت کمتر چون کار ما یه کار خدماتیه. باید همیشه است خوب بدیم به مهمونا، به مشتریا، به همه. حتی اگه حال خودت خوب نباشه اون روز. بعد خب بچه‌ها هم شیفتای خیلی سنگینی میزنن. 8 ساعت، 12 ساعت، 16 ساعت. ما خودمون الان شدیم 24 ساعت، فقط 6 ساعت میخوابیم. 6 ساعت میشه 18 ساعت کار در روز. میگم زیر چشات گود افتاده. کم خوابیه. جیگر بخور. شبا قرص آهن میخوری؟ نه. مریضی؟ چرا با خودت نمیرسی؟ آلومینیوم اینجا.
بعد بابا من اینو در بیارم بابا ما تو جاده کمربند نمیبندیم. شب ساعت چند میخوابی؟ 3. بهتر بگم صبح ساعت چند؟ صبح ساعت 3. باز صبح ساعت 8 باید داشتم. نه اینکه خودم بخوام 8 داشتم مجبورم 8 داشتم. شیفت دارم. صحبتی که من با یکی از دوستام داشتم راجع به تو این بود که علی هر چی دست بذاره روش بهش میرسه. حالا وایسا نگردم اون شاید شخصیت من شوخ طبعی تو بذار کنار یه لحظه. نه بابا میخوام ببینم کی بوده همچین حرفی آی خدا میدونستم الان اینو میگه. ما منظورمون بیشتر حالا توی کارت بود، یعنی مثلا یه ایده، وقتی یه ایده ای داری و اونو میخوای عملیش کنی، حتی اگرم شکست بخوری، تو کاراکتر و شخصیتی داری که وقتی ایدهش توی سرت بیاد عملیش میکنی هر جور که قراره پیش بره. آره اگه پولش باشه حالا چه پول چه بدون پول هرچی، ایده ای که توی سرت تو آدمی نیستی که مثلا نادیده بگیری و خیلی هستن که نه میشینن میذارن ایده ها خاک بخوره تو کلشون. میدونم کی بدون حرف بزنه بذار کاملش کنم. آره ولی تو اینجوری ما خونمون آنتن نداره، یعنی هر کی میاد میگه چرا خونتون آنتن نداره. بعد یه بچه‌ای که زیاد منو میشناسن اینو آره همه اینو میگن. یکیشون اومد گفت به خدا اگه گوشی علی تو خونه آنتن نداشت الان یه دونه وایرلس اینجا گرفته بود که حداقل همتون اینترنت داشته باشین چون خودش آنتن نداره. ولی چون خودش آنتن داره این قضیه رو آره جدی نگرفت. چون برای خونه آره من تو یه روز همه رو همان کردم ساعت 1 ظهر رفتیم 3 تا تخت خواب و اینا رو گرفتیم، یخچال رو گرفتیم. یعنی ببین هر چی تو روز فقط زنگ می‌زدم با وانت بیاد. بعد میگفت هر چی بخواد باید انجام بدم. مثلا اگه تو اون روز انجام ندم یا انجام نمیدم کلا یا بنشین. همین من این اخلاق تو رو خیلی دوست دارم چون خودم این کارو میکنم و به نظرم که باید اینطوری باشه، به جای دست روی دست. چون من 2-3 بار دست رو دست گذاشتم و ایدم حالا یه جای دیگه پیاده شد. من فکر اون تارگت من زد. ببین بیا حالا وقتی هم که انجام نمیده عواقبش هم هست. ولی حرف اینه که حتی اگرم تو قراره یه ایده ای داری و عملیش کنی و شکست بخوری، چون تش آدم ها به چیزی که فکر میکنن نشدنه. یعنی اینجوری که اگه نشه چی؟ اگه اونجوری که میخوام پیش نره چی؟ خیلی در لحظه من 0-100 خب یعنی چی؟ 0-100 در لحظه میگم بهم حال میده انجام. خب این خوبه. آدمو خوب میکنه انجام. برای ما که به این دنیا اومدیم این خیلی مهمه که اون چیز، اون احساس، اون الهامی که میاد توی سرمون، اون ایده هایی که میاد توی کلمون رو نذاریم خاک بخورن و با خودمون به قهقرا ببریم. هر چی که هست یک نقاشیه، یه دست نوشته است، یه فلیره، یه اتود بازیگریه، یه صداییه که باید ضبط شه. هر چی که هست تو باید به این دنیا ارائهش بدی، حتی اگر میخواد یک نفر ببینه، چون تو اومدی تو این دنیا و یه امضایی باید از خودت به جا بذاری. تو میگی سینا سایی رو بیار، ولی از نظر من تو میگی سینا سایی رو بیار، ولی از نظر من کسایی که اینجا میشینن خودشون هر کدوم یک زندگی هن، خودشون هر کدوم یک امضا هن، یه حرفی دارن برای گفتن. اونقدر شاید چهره نباشن ولی حرف من اینه که بگم آره ولی حرف من اینه که بگم که اصلا معمولی و متوسط و حرفه‌ای و حالا حرفه‌ای نه اشتباه، بالا و پایین و اشراف‌زاده و فلان اینا نداریم. ما هممون آدمیم و آمدیم تو این دنیا یه چیزی رو بگیم. حالا من دارم به این شیوه میگم بدارم چرا منو آوردی تو این دنیا که من یه چیزی بگم. اما من اگه نمیخواستم این چیزی بگم چی میشه دارم؟ این دیگه کفر نعمت. کانادایی، آمریکایی، اسپانیا، این دیگه کفر نعمت دیگه.
تفاوت صحبت‌ها رو داشتیم چقدر داشت مؤدبانه صحبت کرد آروم شمرده. آره ای خدا من قبول نداشتی حرفا چرا درسته که ولی هنوز مونده واقعا. حالا برای بقیه رو نمیدونم ولی برای من خیلی مونده. معلومه که مونده. خیلی این روحیت رو ما تشویق هدفمون میکنم. اینه که به یه جایی برسیم که بریم تو رستوران دیگه مشتری‌ها ما رو بشناسن. ای جان حتما من خیلی خوشحالم از بابت این هدفایی که داری. انشالله خیلی ممنونم ازت که این دست همکاری رو به من دادی مجدد. دست ندادی اول امروز دست قبول نکردی. منظورم اینه که اومدی و منو برای چندمین بار در این مسیر زندگی تنها نذاشتی و باز در کنارم بودی. یه ایده دیگه داشتم اومدی و امیدوارم که قطعاً و امیدوارم که منم بتونم نقشی داشته باشم در پیشرفتت، در موفقیتت، در حال بده، در حال خوبه. هیچ کس تو پیشرفتتون نمیتونه کمکتون کنه بجز خودتون. ولی به هر حال میتونی رو من حساب کنی. تموم شد. ممنون از صحبت‌های خوب و آموزندت. مرسی از شما. خواهش می‌کنم. اگر حرفی داری بگو بهشون. صابش کنین دیگه بچه این همه زحمت میکشین، همه تایم، همه وقت، این همه انگیزه، انرژی بدین بهش. مرسی. مخلصم. مرسی که دیدید این اپیزودو سرتون رو درد آوردین. موفق باشین خیلی زیاد. پول در بیارین اونم زیاد حالتون خوب باشه. عینکو در بیارم روشنایی برگشت بزنیم.